المسلمين وعلى آله و اصحابه اجمعین. اما بعد. سلام علیکم برادران عزیز و خواهران محترم و تمام پدران و مادرانی که ما را تماشا می‌کنند. برنامه نوی یوتیوب مرکز اسلامی جمهوری تاجیکستان در خدمت شما هست و موضوع امروزه ما نقش مذهب حنفی در ولی هست که اکثر مردم کشور ما مسلمانانی که در اینجا زندگی میکنند حنفی مذهب هستند. ما در اینجا با شما در این موضوع هستیم و رقم تلفنی ما 224 25 11 در یوتیوب مرکز اسلامی هست. شما می توانید که در دیدگاه مذهب حنفی، در نقش مذهب حنفی در وحدت جامعه در این باره با ما در تماس باشید. ما در پاسخ با شما هستیم. برادران عزیز و آنچه که امروز رو موضوع صحبت کنیم بسا موضوع مهم است. بسا موضوع هست که یعنی برای نسل نو است، برای جوانان ما، برای دختران ما در آن رویه و مذهبی که هستند بسیار مهم هست و شما میدانید که تقریبا 1000 سال زیادتر ملت تاجیک مسلمان و در مذهب امام اعظم هست. بنابراین یک تفسیره در مذهب حنفی یعنی مذهب امام اعظم در باره این شخصیت جلیل القدر صحبت میکنیم و اون دیدگاه ها را صحبت میکنیم که مردمی که در زمان امام اعظم زندگی میکردن نسبت این شخصیت چه گمان ها داشتن و چه فکر و چه مقام برای ایشان قائل بودن صحبت میکنیم. بعدا ما سوال ها رو میگیریم و در پاسخ با شما هستیم. شما ببینید امام اعظم این لقب ایشان هست، ابو حنیفه کنیت ایشان هست و 80 هجری در کوفه یعنی در عراق امروزه به دنیا آمدگی هست و نعمان نامش و ابن ثابت پدرش ثابت نام دارد و بابایش مرزبان که این در زمان یعنی اصالت اینها از مردم فارس و تاجیک کابل افغانستان هستند و تمام تاریخ ها میگه من الخراسان فی کابل افغانستان، یعنی تمام تاریخ ها میگه اینا از اون سرزمینی که خراسان نام داشت و در شهر کابل از تاجیکان اونجا این اولاد این سلاله سرچشمه میگیرد. حتی که امام ابو حنیفه یعنی امام اعظم اون در کوفه به دنیا می آید در خاندان ثابت و بابایش ثابت را اولا میبرد پیش حضرت علی که در اون زمان حضرت علی زنده بودن، چون که تولد امام اعظم 80 هجری هست و 150 هجری از دنیا گذشتگی است و وفات حضرت علی در 40 هجری هست و اون بابایش ثابت رو میبرد نزد اون و اون در باره ثابت یعنی پدر امام اعظم دعای خیر میکند و برای فرزندانش دعای خیر میکند. بسیاری بزرگان در تاریخ نوشتند که این دعای نشانه قبولیت دعای حضرت علی هست که فرزند ثابت را و به همین منزلت آورده رسانید. و دوم این که خودی پیامبر صلی الله علیه و سلم اون حدیثی که در صحیح البخاری و در کتاب دیگر کتاب‌های حدیث هست که اگر علم یا دین در ثریا باشد فرزندان فارس اون را میارن. این یکی از نشانه‌هایی است که از سلاله مردم فارس امام اعظم برای جهانیان بسیاری مسائل دینی را بیان کردند که امروز اکثر مسلمانان جهان پیروی این مذهب را میکند، پیروی این فکر این رأی را میکند و اکثر مسلمانان جهان در مذهب امام اعظم هستند. همچنانه که مثلا امروز تاجیکستان، ازبکستان و همه این دولت هایی که در اینجا هستند، ترکیه، پاکستان، مسلمانان هندوستان، یعنی همه این دولت ها اکثر مردمی که عرب هستند در اونجا هم مذهب حنفی یکی از مذاهب یعنی اولی در 4 مذهب مسلمانان شناخته می شود. و این شخصیت چی نقش در جاده عالمان دین بازی میکند؟ امام اعظم رحمت الله علیه وقتی که جوان هست با پدرش در بازار سودا میکند، امام شعبی اون رو در راه میبیند، میگه تو با علما در کدام مجلس علما میشینی؟ میگه من کم با مجلس علما میروم، من در بازار با پدرم سودا میکنم. میگه من در تو یک بیداری میبینم، هوشیاری میبینم. من گمان میکنم که تو زیادتر در حلقه های بشینی
از اون روز امام اعظم رحمت الله علیه خبر را به پدرش میرساند و از اون روز زیادتر در مجلس علما می نشیند و وقتی که امام اعظم رحمت الله در مجلس علما میشیند، بسیار از شیخ‌هایی که ما میتوانیم اونها را ذکر بکنیم، استادان امام اعظم رحمت الله علیه بودند که امام اعظم از اون کسا درس گرفته است. یکی از این مسائل اختلافی که امام اعظم رحمت الله علیه آیا صحابگان را ملاقات کردن، دیدار کردن، زیارت کردن، مثل امام خطیب بغدادی و مثل امام سیوطی و دیگر علما، و ذهبی میگد که این انس ابن مالک را در جوانیش زیارت کردگی هست، یعنی ملاقات کردگی هست و این از تابعین هست. بنابراین یعنی خود امام اعظم رحمت الله علیه انس ابن مالک را در زمان خردسالیش ملاقات کردند. آیا در این که از اونها چیزی گرفتن از علم دین، از دین مبین اسلام، در این باره قول راجح همین است که نگرفتن. البته ملاقات با صحابگان داشتن. در بعضی تاریخ ها عبدالله ابن ابی اوفا اونها را هم ذکر میکند تاریخ ها. به هر حال بعداً وقتی که به علم شروع میکند از حکم و از اکریمه و از عطا و از قتاده و از حماد ابن ابی سلیمان، از این استادهای بزرگ دین مبین اسلام را می آموزد، فقه را می آموزد و تحصیل استنباط کردن مسائل فقهی این می کوشد، به جایگاه می رسد. اصلا بگیریم اگر ما درباره سلسله مذهب حنفی صحبت بکنیم، ما می توانیم که از خود خاندان پیامبر صلی الله علیه و سلم که صحابه به نام عبدالله ابن مسعود، از صحابه فقیه که با خانه پیغمبر، با تعلیمات پیغمبر اینقدر نزدیک بودن که حتی بعضی از صحابه فکر میکردن که این از خاندان پیامبر صلی الله علیه و سلم هست و اون عبدالله ابن مسعود هست. عبدالله ابن مسعود در سال 20 هجری عمرو ابن عاص وقت والی کوفه می شود، حضرت عمر این رو میفرستاد همچون معلم، همچون صاحب بیت المال، عبدالله ابن مسعود رو به کوفه روان میکند. اون وقتی که در کوفه می آید، مدرسه فقهی در اونجا تشکیل میکند، یعنی به درس و تدریس میپردازد. در اون مدرسه شاگرد جلیل القدر به نام علقمه تربیه میکند. یعنی خودی عبدالله ابن مسعود رو اگر ما مختصر در اینجا داریم صحبت میکنیم، تمام رفتار و کردار و نشست و علم و قرآن پیغمبر صلی الله علیه و سلم همه در نزد عبدالله ابن مسعود بودن و او از فقهای صحابه است. 7 من الفقهاء الصحابه هست که مثلا علی ابن ابی طالب، عمر ابن خطاب، علی ابن عبدالله ابن زید، از عبدالله ابن مسعود بپرسید، چون که آخران وقت رمضان که بعد اون رسول اکرم وفات کردن 2 بار قرآن رو دور کردن. در اون زمان عبدالله بن مسعود همراهی میکردن پیامبر صلی الله علیه و سلم رو و پیامبر صلی الله علیه و سلم در صحیح بخاری هم میگه استقرأ القرآن من رسول خدا صلی الله علیه و سلم میگه از 4 نفر قرآن رو بیاموزید، یک میگه از عبدالله بن مسعود. بنابراین این رأس است، یعنی سر هست، امام هست در علمی پیامبر صلی الله علیه و سلم. من بسیار با تفصیل صحبت کردن نیستم درباره عبدالله مسعود، یک موضوع مستقل باید صحبت کنیم و امروز موضوع ما دیگر چیز هست. بنابراین یعنی سلسله مدرسه فقهی امام اعظم از اونجا سر می شود که پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم عبدالله را تربیت میکند. عبدالله سال 20 هجری همچون معلم به سوی کوفه روان کرده می شود، در اونجا مدرسه فقهی بنیاد می شود. بعداً علقمه رأس المدرسین، یعنی کلانترین انسان، شخصیتی که درس میگوید در اونجا اون هست. بعدی وفات عبدالله مسعود، بعد اون ابراهیم نخعی را تربیت میکند در اون مدرسه. ابراهیم نخعی در مسند درس کوفه می نشیند. بعدا اون حماد ابن ابی سلیمان را تربیت میکند که اون مستقل استاد امام اعظم رحمت الله علیه هست. و بعد وفات 120 هجری که حماد ابن ابی سلیمان از دنیا میگذرد، در اون مسند درس امام اعظم رحمت الله علیه میشیند. و ما میتوانیم که با عنوان مثال
اون شخصیت هایی که در زمان امام اعظم زندگی کردن و چی چیزهایی را بر زمان با امام ابو حنیفه نسبت دادن، چی مقامی را بر اون قائل بدن، این را ما میخواهیم در اینجا بیان بکنیم چند از اونها رو. و شما میدانید که عالم بزرگی که تقریبا 730 شاگرد در اون مدرسه فقهی امام ابو حنیفه شرکت میکردن و 40 نفر اونها تشکیل کردن با عنوان پارلمانی که اون مسائل استنباط شده امام اعظم را دستخط میکردن، در کتاب به نام اصل اون رو کتابت میکردن و اون رو میگویند نمیتونید از لحاظی که جلدش بسیار بود. بنابراین یعنی مختصر من صحبت کردنی هستم که سلسله علم و دانش، فقه و درایت، قرآن و حدیث، استنباط مسائل فقهی از خاندان نبوت، از اون مشکات شریف، از اون قلب محمدی صلی الله علیه و سلم و عبدالله مسعود، از عبدالله مسعود به علقمه، از علقمه به ابراهیم نخعی، از ترازوی عقل میکشیدن و در اون 40 نفر که شاگردان بسیار جلیل قدر مثل مثلا امام ابو یوسف، مثل محمد حسن شیبانی، امام زفر و حسن و دیگر این شاگردانی که بسیار در زمان بعدن اونها قاضی شدن در دین مبین اسلام، اولین قاضیان هستند که در جهان اسلام فتوا صادر میکردن. و یک روز یک کس از امام مالک رحمت الله علیه میپرسد درباره امام اعظم، میگه امام مالک تو آیا امام ابو حنیفه رو دیده؟ میگه بله من زیارت کردم. میگه زرت رجلا، مردی رو زیارت کردم که اگر بگوید این کوه را طلا قرار بدهد حجت برای اون قائم میکند، یعنی تمام مسائلش با حجت دلائل قائم است. یعنی این حرمت و احترام رو امام مالک قائل هستند. از عبدالله بن مبارک پرسیدن، گو ما رأیت افقه منه، من فقیه‌تر از امام اعظم رحمت الله علیه ندیدم. وقتی که مردم در زمان خود شروع کردن به اینکه چیزهای ناجای درباره امام اعظم بگویند، یحیی ابن سعید القطان میگوید که لا نکذب الله ما رأینا احسن، ما رأینا رأیا احسن من ابی حنیفه. ما میگن نباید دروغ بگوییم، یعنی با خدا نباید دروغ بگوییم. میگه ما فکر و رأی زیباتر و درستتر صحیحتر از رأی امام اعظم ندیده ایم، از ابو حنیفه ندیده ایم. این را یحیی ابن سعید القطان میگوید در شأن امام اعظم رحمت الله علیه. و بسیاری از بزرگان، حتی سفیان ثوری میگوید که افقه اهل الارض، فقیه ترین شخصی که در اهل زمین هست در زمان خودش امام اعظم رحمت الله علیه اون شخصیت است. یعنی سفیان ثوری درباره امام اعظم رحمت الله علیه این رو میگوید که این فقیه ترین شخص در روی زمین هست. بنابراین حسودان هم در زمان امام اعظم بدن، چون که مردم وقتی میبیند که یک انسان را انسانها قبول میکنن، تعریف میکنن، حسودان گرد برای اون بسیار جمع میشن. حالا کجا تمام علمای در زمان امام اعظم بودن، اونها همه عباره های زیبای در شأن امام اعظم و علمیت اون بیان کردن. حتی اگر تاریخ ها رو ببینیم، مثلا سیر الاعلام نبلا امام ذهبی و دیگر، اونها میگویند که اورع رجل، یعنی با تقوا ترین مرد بودن امام اعظم رحمت الله علیه. حتی شما میدونید که در آخر عمر وقتی که اون 150 هجری قبلتر وقتی اون را فریاد کردن برای والی کوفه ابو حبیره، وقتی فریادش میکند که تو زمام قضا رو بگیر، یعنی قاضی شو، اون قبول نمیکند. 20 روز این را زندان میکند، هر روز 10 درعی این را میزنند. یعنی ابو حبیره این رو 20 روز 10 درعی میزند و این زمام قضاوت را به عهده نمیگیرد. حتی که در آخر عمر در زمان عباسی ها وقتی ابو جعفر المنصور خلیفه می شود و امام اعظم را فریاد میکند برای اینکه اون قاضی شود، قضاوت را قبول بکند، وقتی پیشنهاد میکند امام اعظم رحمت الله علیه انکار میکند. وقتی اصرار میورزد امام اعظم قسم میخورد. وقتی که او قسم میخورد
ابو جعفر المنصور، اینم منصور هم قسم میخورد که با خدا قسم میخورد که من تو را قاضی میمانم. در اینجا یعنی قسم ها بین امام اعظم و این منصور دوام میکند، حتی این را زندانی میکند و در اونجا در نتیجه شکنجه که در اونجا به امام میشود که اون زمام قضاوت را به دست بگیرد، در اونجا از دنیا میگذرد. رحمت الله علیه از تمام کل امت و خصوصا از ملت ما که ما پیروی اون مذهبی اون رو میکنیم، دیدگاه فقه اون رو استفاده میکنیم، عقیده امام اعظم رو ما داریم و استفاده فقه و اصول استنباط شده امام رو میکنیم. خداوند اون رو رحمت و مغفرت و شایسته جنت بکند. و البته در تاریخ نسبت این امام اعظم به نهایت قصه ها زیادن. اگر هر کتابی رو ببینی یک قصه از اون انسان، از اون کوه علم، از اون کوه تقوا، از اون کوهی که به کمال انسانی رسیده است بیان شدگی هست. میگوید که یکی از نشانه های تقوا و نیک بدن و حق همسایگان را به پورگی ادا کردن این هست. من این سوال رو میگیرم، بعداً با این قصه رو حتما برای شما بیان میکنم. بله سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الو. بله سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. بله گوش میکنم شما را. چرا مذهب حنفی مذهب تحمل پذیر شمرده میشود؟ چرا مذهب حنفی را مذهب تحمل پذیر میگویند؟ همین از سوال شما. سلامت باشید. این برادر عزیز ما میگوید که چرا، چون که ما و البته این دیدگاه مذهب حنفی است که در میان مذاهب و دیگر ها بسیار تحمل پذیری در این دیده می شود و مذهب تحمل پذیر حنفی میگویند. این اصطلاح را استفاده میکنند. میگوید چرا این را تحمل پذیر میگویند؟ شما ببینید اولا اینکه استدلالاتی که مذهب حنفی دارد، مثلا اون استدلال میکند از قرآن، از سنت، از قول صحابه، از اجماع امت، از قیاس، از استحسان، از عرف. یعنی 7 تکیهگاه دینی دارد، اگرچه بعضی اینها فرع هستند در زیر 4 اینها، اما اون دیدگاهش اینقدر وسیع هست بنابراین اون تحمل پذیری در اون دیده میشد. مثلا عرف عام را العرف کالنص است، مثل که یک چیز با نص قرآن حدیث ثابت شده باشه است، عرف عامی که خلاف نصوصی دینی نباشد اون هم به مانند همون نص عمل کرده می شود. بنابراین مذهب امام اعظم را مذهب تحمل پذیر می گویند و در باب عقیده و در باب تکفیر مردم به نهایت احتیاط میکند و مردم را به سوی ترک اختلاف و به سوی اعتدال و عدالت دعوت میکند. بنابراین مذهب امام اعظم را مذهب تحمل پذیر حنفی میگویند و این چیزها در بیان تحمل پذیری مذهبی اون بیان میشود. و اون قصه ای که برادران اگر سوال میکنن ما در پاسخ به اونها هستیم، میخواستیم بکنیم اون را ابن عربی در تاریخ می نویسد که همین امام اعظم رحمت الله علیه یک همسایه داشت، اون کفش میدوخت اما بسیار انسان شرابی بود. هر وقتا که بگهی از کارخانه برمیگشت شب و امام اعظم روز با درس و تدریس یعنی مصروف بودن و بگهی خانه می اومدن خودشونم امام اعظم و اون همسایه وقتی که بگهی خانه می اومد شراب بسیار می نوشید و در اون خانه اینقدر داد و فریاد و صدا میکرد که همه همسایگان رو اذیت میکرد. از اون جمله همسایه نزدیک امام اعظم بودن. امام اعظم رحمت الله علیه هر روز میشنیدن اون رو، هر روز میشنیدن، سالها میشنیدن. حتی هر وقتا که شراب از نزد اون گرفته میشد به واسطه اهل خانه‌اش، در اون زمان دیگه سر و صدا میکرد، حتی همسایه ها رو هم دشنام و فوش میداد و میگفت اینها مرا ضایع کردن فلان کردن، داد و فریاد میکرد. یک زمانی شد که امام اعظم رحمت الله علیه یک بیگانی خانه شون اومدن، هیچ صدای از خانه اون کفش دوز نیامد. روز بعدی آمدن، شب دیگر بازم از خانه اون کفش دوز هیچ صدای نیامد. روز سوم آمدن، همین چنین هیچ صدای از خانه اون نیامد. وقتی که رفتن پرسان شدن، گفتن این رو زندان کردن، این رو زندان کردن. امام اعظم با همون فضیلت و با همون بزرگی
نزد امیر امون زمان رفتن و پیش امیر در آمدن و گفتن که اون امیر المؤمنین را که شما شخصی را از همسایگان من زندان کردگی هستید و خاطر اما آمدم که امو را باز بکنید. میگه اون کی است؟ میگه فلان کفش دوز است، اون را آزاد میکند و به خاطر کرامتی امام اعظم رحمت الله علیه این امیر میگه همون شب کسی را با این دستگیر کرده همه اونها را آزاد بکنند، همه اونها را آزاد میکنند و اون میآید امام اعظم رحمت الله علیه پیش و از عقب این کفش دوز میآید و امام اعظم رحمت الله علیه در نزدیکی خانه‌اش میرسد، میگه در طرف اون میگوید که ای کفش دوز، آیا ما این قدر صدا و مثلا حقارت و دشنامی که ما رو میکردی همسایگان رو، آیا ما تو رو ضایع کردیم؟ یعنی ما تو رو به قدری کردیم؟ میگن نه، شما را حفظ کردید، ما را قدر کردید و من خدا را شاهد میگیرم که انا توبت من صنیعی، من از اون اعمال و کاری که میکردم توبه کردم. از اونجا اون کفش دوست توبه میکند، انسان نیک و صالح میشد که در جامعه یک انسانی با منفعت میشود، یا انسان میشود که دیگرها از اون منفعت میگیرند. این هست شخصیت با کمال. این هست حتی همون کفش دوست میگوید که تو حق همسایگی را با پررگی ادا کردی. بنابراین برادران عزیز، بعضی وقت انسان در دنیا کارهایی را انجام میدهد که نزد خداوند به نهایت فضیلت و کمال دارد. خداوند مالک این دنیا هست. خداوند ما نمیدونیم که کدام وقت با کدام عملمون خداوند ما را بخشیده است یا میبخشد. بنابراین یکی از کمالات مذهب امام اعظم همین است که میگه یک انسان گناهگاره که غیر از ایمان یگام اعمالی نیک ندارد، اون انسان شراب میخورد، دست به جنایت میزند، حتی در حالت جنابت که دست به جنایت زده است از دنیا میگذرد، میگه شما اون رو چیکار کنید؟ اون رو بشویید، کفن کنید، جنازه کنید، به خاطر ایمانش در قبرستان مسلمان ها برده دفن کنید. این هست دیدگاه امام اعظم رحمت الله علیه. بنابراین این اصطلاح استفاده میشود که مذهبی تحمل پذیر حنفی و یعنی امام ابو حنیفه. بنابراین برادران عزیز، به نهایت قصه های جالب این شخصیت دارد و خودی شاگردان او مثال بزرگ برای این مردم مسلمانان دنیا هستند و در عالم اگر ما 2 میلیارد مسلمان باشیم، شاید 1 میلیارد زیادتر این در مذهب امام اعظم را پیروی میکنند تو تمام دولت هایی که من در اینجا نام گرفتم. و امروز چون که روز 27 روز وحدت ملی هست، من کلی مردم تاجیک را بر این وحدت، بر این یکدیگر فهمی، به این آشتی، به این که حفظ کردن استقلالیت، بر این حفظ کردن دولتداری همون و این وحدت ملی که ما همه کلی ملت تاجیک با هم آمدن تبریک میکنم. و چون که وحدت یعنی وحدت ملی، این نشانه تجسمگر بقای دولتداری هر ملت است. یعنی وقتی که وحدت ملی ما برقرار هست، این تجسمگری بیان دولت تاجیکان هست که ما دولت داریم که در اون وحدت ملی پایدار هست، قائم هست و صاحب دولت و زمین و زبان و ما صاحب پرچم و صاحب نشان و صاحب سرود ملی و همه این چیزها هستیم. و ما نه بلکه با این وحدت ملی با همه خوشی های زندگی رسیدیم، بلکه ما به این وحدت ملی در تشبسگری در سازمان بین المللی هستیم. یعنی تاجیکستان با این وحدت ملی به جای رسید که یکی از دولت‌های تشبسگر در سازمان بین المللی هست. بنابراین برادران عزیز، ما و شما واجب است و این ضروریت دینی من و شما است که ما این وحدت ملی را باید کنیم، حفظ کنیم. و قرآن در سوره آل عمران در آیه 103 می‌فرماید: "اعتصموا بحبل الله جمیعا
ولا تفرقوا، یعنی شما با ریسمان خدا، با یک جایگی جمیعا دست بزنید، با یک دل باشید، یک فکر باشید، وحدت داشته باشید. ولا تفرقوا، شما جدا نشوید، تفریقه نکنید. تفریقه در دین مبین اسلام حرام است. بنابراین در دین اسلام تحزب گرایی، التحزب حرام، حزب گرایی هم حرام است. و در این آیت من و شما را خداوند جل و علا دعوت میکند که ما رسمان خدا، یعنی قرآن خدا هست. قرآن انسان ها را دستور و حیات زندگی آسوده را بیان میکند. جامعه در اونجا احترام سلطان، در اونجا احترام همه چیزها در این قرآن بیان می شود. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم و رحمت الله و برکاته. دوملو خوبه دیدین؟ بله و علیکم و السلام، گوش میکنیم شما رو. حضرت سوال همین آیا اسلام در این مسئله سلامت باشید، ما در همین مسئله داریم صحبت میکنیم. سوال دیگری باشه. شما از نظر مذهب موشه میشده. سلامت باشید. سوال دیگری دارین؟ حضرت همین نشه. سلامت باشید. برادر عزیز میگوید که آیا وحدت، شما ببینید قرآن و حدیث سراسر در بیان وحدت است. حتی احادیث پیامبر صلی الله علیه و سلم از تنها سفر کردن، از تنها خوابیدن در مکان خواب، از همه این چیزها منع میکنند. حتی میگوید با جماعت باشه، من شذ فی النار، کسی که از جماعت بیرون هست اون در آتش رفته میسوزد. همین در پاده گوسفند، حتی در حیوانات ببینید گوسفندی که از گله عقب میماند اون را گرگ میبرد. سراسر تعلیمات معلم دین محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم و آیتی که من چند لحظه پیش که آیه سوره آل عمران آیت 103 واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا، یعنی اینجا بیان میکند برای کل دنیا که شما وحدت داشته باشید، یک فکر باشید، یک رأی باشید، در رسمیان خدا با دست جمعی چنگ بزنید، یعنی با قرآن، یعنی وحدت را از میان نبرید. اینا دلایل قرآنی و حدیث هستند که حتی ولا تباغضوا ولا تحاسدوا و كونوا عباد الله اخوانا، یعنی حدیث درازی در این باره است که شما میانتون دشمنی، عداوت، کینه‌ورزی، حسودخوری نکنید و یک جا باشید، دست جمعی باشید، وحدت داشته باشید و برادران در راه خدا باشید. بنابراین در میان انسان ها بر ضد این تفریقه هست و تفریقه باعث فتنه می شود و قرآن درباره فتنه میگه الفتنه اشد من القتل، از آدم کشی فتنه بدتر است. حالا اون که اسلام درباره آدم کشی چه مقام برای اون انسان بیان میکند که یک جان را حفظ میکند، یک نفس را حفظ میکند. میگن من احیاها، کسی یک نفس را سبب میشد که اون حیات میبیند، فکأنما احیا الناس جمیعا، او با عنوان ثواب میگیرد که گویا همه انسانیت را حیات بخشیده باشد. و من قتل نفسا، و کسی سبب میشود که نفس بمرد، نفس تلف میشود، فکأنما قتل الناس جمیعا، گویا که همه انسانیت را به قتل رسانده باشد، نزد پروردگار همین قدر گناه میگیرد. همه اینها خلاف وحدتند و دین مبین اسلام و معلم دین صلی الله علیه وسلم بیان میکند بر یک پارچه بودن، بر وحدت، به دست جمعی، به جماعت، دور نباشید از جماعت میگه. بنابراین برادران عزیز، ما و شما این وحدت رو، این سرجمعی رو، این نعمت استقلال رو باید حفظ کنیم. وحدت ملی هم به همین معناست، به معنای صلح، به معنای آشتی، به معنای همدیگر فهمی یک مردم، یک کشور هست و این رو باید ما حفظ کنیم و این وظیفه دینی و ایمانی من شما هست و ننگ و ناموس ملی من شما هست. و تاجیکان در تاریخ از دوره اون تاریخی که داشتن همیشه این رو حفظ کردن. بله سلام علیکم. و علیکم السلام. دوملو خوبی زندی یک سوال داشتیم. بله گوش میکنم شما. مذهب حنفی در تاجیکستان چی
جایگاه دارند؟ مذهب امام ابو حنیفه در توتون چی جایگاه دارد؟ سلامت باشید. سوال دیگری باشد. نباشید. جایگاه مذهب امام اعظم در کشور ما به همگان معلوم است و اکثر مسلمانانی که در کشور ما هستند پیروی مذهب امام اعظم را میکنند و اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت از 2009 جشن امام اعظم گرفته بودند و تمام تقریبا 25 دولت دنیا رو علمای برجسته را در اونجا جمع کردند. کتاب ها در باره تاریخ امام ابو حنیفه نوشته شد و کلانترین دانشگاه اسلامی که در تاجیکستان واقع هست که نو همین سال بنیاد کرده شد به استفاده داده شد به نام امام ابو حنیفه گذاشته شدگی است و این شخصیت بسیار انسانی با قدر، انسان خدمت کرده در دین و امام در دین مبین اسلام و مذهبی که اکثر مردم پیروی میکنن شناخته میشه. بله سلام علیکم. بله برادر عزیز سلام علیکم. علیکم السلام. میگفتید که مذهب حنفی مردم رو با چی راهنمایی میکنند؟ مذهب حنفی مردم رو با چی راهنمایی میکند؟ سلامت باشید. سوال دیگری. سلامت باشید برادر. مذهب حنفی مردم رو به چی چیز یعنی دعوت میکند یا وادار میکند؟ در روشنی دین مبین اسلام مردم رو به سوی اعتدال، به سوی عدالت، به سوی وحدت، به سوی نیکوکاری از سرچشمه های دین مبین اسلام مذهب حنفی دعوت میکند. مذهب امام اعظم حتی شما ببینید میگه حکومتدارها حکمی را صادر میکنن که در اون منفیت عامه هست، رعایت کردن اون واجب است. یعنی اگر یک مسلمان شب نماز ویترش را نمیخواند خواب نمیرود، بنابراین این که واجب در ذمه اون باقی است و اون رو نخوانده است. همین چون اگر تو آمدی حکومت صادر میکند که سویتافاری که در راه گذاشته شده از چراغکی که سرخ میشود سرخ شد تو بیستی که منفیت عامه در اون دیده میشود، یعنی پیاده روها میگذارند و دیگر راه در اون باز میشود و اون سبز میشود، شما چراغتان سرخ است، در اونجا ایستادن درباره ایمان و دینداری این انسان واجب است. بنابراین مذهب امام اعظم در باب اصول فقه میگوید و این در دیگر مذاهب هم دیده میشود که اگر اون حکمی که منفعت عامه در اون دیده میشود رعایت کردن اون واجب است و این چیزهایی است که اکثر علمای دیگر از خود رأی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه گرفتند و امام ابو حنیفه رحمت الله علیه این چیز را بیان کند. بنابراین جایگاه مذهب امام اعظم چی در اعتقاد دینی و چی در اعتقاد محبت و دوستداری و چی در دیدگاه دولتداری تاجیکان که اکثر مردم مسلمانی که 99 از 10 ملت ما ملت مسلمان است و اکثر اینها پیروی مذهب امام اعظم هستند و این جایگاه مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه هست. اگر سوال ها نباشند در آخر من برای شما و برای کل ملت دعای خیر میکنم از این بارگاه، از این مرکز اسلامی و که تمام گذشتگان ملت من و شما را غریق رحمت و شایسته جنت کند و خداوند وحدت ملی ما را همیشگی بگرداند و صلح و ثبات و استقلال ما پایدار و همیشگی باشد و تا آخران از پیشوای ملت گرفته تا آخران سربازی که در مرز و بوم کشور هست من برای اونها دعا میکنم، برای عمرشان، برای صحتشان، سلامتیشان خداوند برای نیکوکاری همیشه صحت و سلامت اینها رو نگاه بدارد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. آمین. این برادر را میگیریم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام برادر عزیز. ایشان اولین نازی خوبی سلامتیت خوبه؟ شکر الله، شما خوبین برادر عزیز؟ من گوش میکنم شما را. سوال داشتم. بله گوش میکنم. نقش مذهب حنفی در پیشگیری نیزاها چی باشد؟ مصلحت میدادین میفهموندین؟ سلامت باشید. سلامت باشید. سلامت باشید. باشه. این برادرم سوال بسیار جدی و مهم و مبرم روز هست، چون که امروز نیزاها بسیار است
امروز اختلافات بسیار است، امروز رأی و فکرها بسیار است. امروز مثلا جوانان وقتی در یوتیوب میدونن نمیدونن که اون انسان در پشت پرده نشستگی است و دعوت میکند، مردم رو به کجا دعوت میکند، مردم رو به دعوت میکند. بنابراین میگوید که نقش مذهب حنفی در این چی هست. اول من توصیه میکنم که بسیاری وقت دین، عقیده، مذهب رو خودی متخصصان ساحه صحبت بکنند. امروز بسیاری ها هستند که تخصص در دین، در مذهب، در عقیده مسلمانان ندارند، میخواهند صحبت بکنند. امروز یک حرفی، روز دیگر حرف دیگری و روز دیگر صحبتی دارند که اون صحبت ها نسبت خدا و رسول زده نمی شود، اون حق را بنده ندارد، صحبت میکنند. و مذهب حنفی انسان ها را به سوی علم، به سوی اعتدال، به سوی عدالت دعوت میکنند. همیشه بر این میکند که شما از اختلاف پرهیز بکنید، اختلاف نکنید. حتی شما وصیتی امام اعظم رو ببینید، در وصیت نامه‌ای که با امام ابو یوسف رو میکند، در اونجا همه توصیه بر این هست که از اختلافات، از تفرقه اندازی، از این چیزها دور باشند، باعث نگردند که نزاع بکنند. بنابراین امام ابو یوسف رو توصیه میکند که اگر شما دعای دارید، میدونید که این دعای شما قبول میشه نزد پروردگار، اون رو یعنی حتما در حق سلطان بکنید. بنابراین امام اعظم رحمت الله علیه توصیه بر این میکند که همیشه نزاع ها نباشند، اختلافات نباشد، تفریقه نباشد. یعنی در اونجا مردم یک انسان رو گوش بکنند و علمای دین رو گوش بکنند و بنابراین یک سخن جالب دارن. این جرأت و شجاعت و علم، مقام بلند بودن علم ایشان میکند که میگه اگر چیزی را که خدا و رسول میگوید اون بر چشم و بر سر ما هست و اگر چیزی را که صحابگان میگوید از اقوال صحابه ما فناخذ من قول ما شئنا، یعنی از اون قولها کدامی از اونها را که بخواهیم میگیریم. اما وقتی سخن درباره تابعین میشود، فهم رجال و نحن رجال، من میگه اونها هم مرد هستند، مردان هستند و ما هم مردها هستیم. یعنی ما میتوانم که در همون هم عصرهای خودم من سخن خودم را داشته باشم. بنابراین همیشه انسان ها را بر این دعوت میکند که در راه صراط المستقیم، در راه عدالت، در راه اعتدال باشند. و حتی من در این برآمد صحبت کردم که هیچ به تکفیر و کفر کردن هیچ مسلمان قائل نیستند تا درجه آخرینه که دیگر در اونجا ضروریات دین شروع می شود. بنابراین من خداحافظی میکنم با شما تا برنامه آینده. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.